از مدرسه مرخصی گرفتی؟ امروز پیشم میمونی؟ بله. بابات ناراحت نمیشه؟ نه. میدونی من جونش بودم. یه روزی هوا خیلی سرد بود. وقتی از پله های خونه بالا میرفتم لیز خوردم. پام زخم شده بود. یه ذره خون اومده بود و بابات کدی دیوونه شد. ساعت 2 شب بود. ماشین گرفت و منو گذاشت تو ماشین و برد بیمارستان. میدونی تا وقتی که حالم خوب نشد و نخوابیدم بابا آروم و قرار نداشت. بابا اینجوری بود. اینم یادتونه وقتی سردرد میگرفتین خودش غذا میپخت؟ غذا که بلد نبود بپزه، فقط املت درست میکرد. شما هم سردرد نداشتی؟ الکی میگفتی. دکتر گفت تا عصر مرخصت میکنه. باید به منم قول بدی مهوش که دوباره همچین کاری نمی کنی. قول میدم. جانم روحان. دکتر گفت خوب شده و عصری مرخص میشه. خوبه. خوشحال شدی؟ بله. خاله عایشه هم اونجاست؟ خاله و عمو دوتاشون اینجان، با هم دیگه مامانو میبرن. باشه پس شام همون میبین. نه بابا شام نه، صبحانه. مامان میگه شب پیشم بمون. تو هم بی وفا شدی؟ خب بذار بشم بابا. داشتم شوخی میکردم. دوست دارم. من بیشتر دوست دارم. میبینمت. میبینمت.